فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بیننده پرسیدند که بنده بدون اجازه، ایشون میگن بدون اجازه پسرم از جیبش پول برمیدارم و صدقه میدهم به جای پسرش. حالا ظاهرا پسرشون کارمند هست یا به هر حال تاجر هست یا کار میکنه و وضع مالیش خوبه، ایشون بدون اجازه پسر پول رو برمیداره و صدقه میده. آیا این کار ایشون جایز هست یا خیر؟ به صورت اصلی و اساسی حدیثی هست و روایتی از رسول الله صلی الله علیه وسلم که ایشون فرمودند لا یحل مال امرئ مسلم الا عن طیب نفسه. برداشتن و استفاده کردن از مال فرد مسلمان جایز نیست مگر با رضایت خودش. این به عنوان یک اصل و اساس است برای تمامی موارد. منتها در مورد فرزند یک روایت دیگری رو داریم که صحیح هست و صریح هست که در واقع رسول الله صلی الله علیه و سلم به یکی از صحابه فرمودند که انت و مالک لابیک، تو همراه با مالت مال پدرتون هستید، یعنی ملکیتی هم بر تو دارد و هم بر مال تو دارد. و از این روایت بالاتفاق تمام فقهای اهل سنت و الجماعت این استدلال کردند که در صورتی که پدر نیازمند باشد، در صورتی که پدر نیازمند باشد و مجبور باشد که از مال فرزندش بردارد، هیچ گونه مشکل شرعی وجود ندارد، جایز هست، ولو اینکه بدون اجازه و بدون رضایت فرزند باشد. در صورت نیاز میتوند که از اون بردارد و در واقع استفاده بکند، زیرا که اساساً مخارج پدر که نمیتواند اهل کار و تلاش نیست بر فرزند لازم هست و قهرا از اون گرفته میشود و این مخارج زندگی پدر رو باید تامین بکند. و البته اگر فقط یعنی در موارد یعنی غیر ضروری هست، فقط به عنوان صدقه دادن است، بهتر و اولاتر است که ایشون هماهنگ بکنند با فرزندشون، ترغیب بکنند که به عنوان اینکه مواردی هست که جزء صدقه هست و احسان و نیکوکاری هست، ایشون رو ترغیب بکنند که با رضایت ایشان و با آگاهی ایشان باشه، اولاتر و بهتر است. اما اگر به خاطر نیاز هست، جایز هست، هیچ گونه مشکل نیست. بدون نیاز هست و این علما در واقع یک نوع حساسیت بیشتری در این زمینه نشان دادند که بدون نیاز یعنی اولاتر و بهتر این است که بر ندارند. اما اگر بر اساس نیاز باشه، هیچ گونه مشکلی وجود نداره و هیچ گونه گناهی رو در واقع ایشون مرتکب نشد.